سلام علیکم دوستان. در این ویدیو برایتان نشان میدهم که چگونه از اپلیکیشن گوگل فوتو استفاده بکنیم و چگونه از آن کار بگیریم. شاید اکثریت شما بدانین و باشن کسانی که ندانند که چگونه از آن استفاده بکنن و از آن کار بگیرن. دوستان، اپلیکیشن گوگل فوتو مربوط میشه و شرکت گوگل و در این اپلیکیشن ما میتوانیم که هر آنچه که در موبایل خود داریم از قبل عکس ها، ویدیوها و یا کدام داکومنت یا کتاب میتابی باشه اپلود بکنیم یا بکاپ بکنیم و هر زمانی که خواستیم دوباره آن را پس در موبایل خود یا در گالری خود دانلود بکنیم یا ذخیره بکنیم. به طور مثال اگر موبایلتون را شما از دست بدهین، موادی را که شما در آن اپلیکیشن یا در گوگل فوتو اپلود کرده این عکس باشه یا ویدیو باشه، شما آنها را از دست نمیدهین و هر زمانی که موبایل جدید خریدین یا پیدا کردین میتوانین دوباره آنها را در موبایل خود دانلود بکنین یا ذخیره بکنین. پس برای دانستن اینها لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایین و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب نمایین. دوستان، در اکثر موبایل ها زمانی که شما میخرین اپلیکیشن گوگل اپ موجود است، گوگل فوتو موجود است. اگر در موبایل شما نیست، پلی استور موبایلتان را باز بکنین، در قسمت بالا گوگل فوتو نام اپلیکیشن دیده میشه و این را در موبایل خود اینستال بکنین یا نصب بکنین. زمانی که اینستال کردین بعد از او بیاین بالای آن کلیک بکنین، باز شود در قسمت فوتوس دیده میشه و در پلی استور گوگل فوتو بود در قسمت فوتوس بالای از کلیک بکنین. دوستان، زمانی که شما بالای آن کلیک کردین ضرورت ندارین که کدام حساب جدید در این اپلیکیشن بسازین، چون این اپلیکیشن مربوط به گوگل میشه و اگر در گوگل حساب داشته باشین از طریق آن باز میشه و ایمیل آیدی که در گوگل دارین، شما در حساب گوگل تون دارین آن رو وارد بکنین، داخل این اپلیکیشن میشوین و ضرورت به ساختن حساب ندارین. قبلا من در این اپلیکیشن یک تعداد عکس های خود را اپلود کردم یا بکاپ کردم. حال برای شما تمام جزئیات آنها را واضح میسازم، یعنی چگونه از این اپلیکیشن استفاده بکنیم. زمانی که برای بار اول این رو باز کردین و بعد از او در قسمت بالای عکس پروفایلتان کلیک بکنین و در قسمت بالای گزینه فوتوس سیتینگز کلیک بکنین. بعد از او در قسمت بالای گزینه بکاپ اند سینک کلیک بکنین. دوستان، شما این گزینه را روشن بکنین و هر زمانی که این گزینه روشن باشه عکس ها و ویدیوها یا هر آن چیزی که در گالری شما ذخیره میشه و به شکل خودکار در اپلیکیشن گوگل فوتو اپلود میشه و ضرورت به این نیست که شما خودتان با دستان خود آنها را اپلود بکنین. 15 جیبی حافظه خالی را این اپلیکیشن در اختیار شما قرار میده و شما میتوانین از این 15 جیبی حافظه استفاده بکنین. بعد از اینکه گزینه را روشن کردین دوستان، در قسمت پایین بالای گزینه اپلود سایز کلیک بکنین و در اینجا شما گزینه اوریجینال کوالیتی را انتخاب بکنین. بالای سلکت کلیک بکنین و انتخاب شود. از اینجا بک بکنین. در قسمت پایین بالای دکمه سیل دیتا یوزرج کلیک بکنین و در اینجا شما میتوانید که انتخاب بکنین که روزانه چقدر مواد شما به اندازه چقدر مواد شما بکاپ شود در این اپلیکیشن، 5 MB یا 10 MB یا 30 MB، یا اینکه به طور نامحدود اگر شما میخواین که بکاپ شود انلیمیتد را انتخاب بگیرین، یعنی هر زمانی که شما هر چیزی را که شما در گالری موبایلتون ذخیره کردین، ویدیو باشه یا عکس باشه یا هر چی که باشه، به اندازه هر سایز بزرگی هم که باشه اون در این اپلیکیشن اپلود شود، یک محدودیت نباشه، یعنی انلیمیتد رو انتخاب بکنین. زمانی که انلیمیتد رو انتخاب کردین بعد از او محدودیت از این برداشته میشه و بعد از او در قسمت پایین بالای گزینه بکاپ دیوایس فولدر کلیک بکنین. در قسمت کدام فولدرتون را که میخواین که بکاپ شود موادای آن را روشن بکنین، کدام فولدرهایی را که میخواین که موادای آن بکاپ شود آنها را روشن بکنین. از قسمت مسنجر باشه یا PDF فایل باشه یا اسنپ چت باشه یا تلگرام هست یا
واتساپ داکومنت است، واتساپ ایمیج است یا واتساپ ویدیو است، هر چیزی را که خودتان خوش دارین که بکاپ شود در قسمت آنها رو روشن بکنین، آنها به شکل اتومات یا خودکار بکاپ می شوند یا در گوگل فوتو اپلود می شوند. این تنظیمات از این قسمت بود. حال از اینجا عقب میریم به صفحه اصلی این اپلیکیشن. دوستان در این قسمت ما به طور مثال بالای یکی از عکس ها کلیک میکنم. به طور مثال بالای یک عکس ما کلیک میکنم. دوستان در قسمت بالا زمانی که بالای این عکس کلیک کردیم در قسمت پایین چندین گزینه برای ما باز میشه. یکی گزینه شیر است. اگر بالای گزینه شیر ما کلیک بکنیم میتوانیم این عکس را با دوستان ما شریک بسازیم، چه از طریق ایمیل آدرس باشه یا از طریق شبکه‌های اجتماعی باشه. در قسمت واتساپ یا فیسبوک یا بالای گزینه مور کلیک بکنیم، در اینجا لیست دیگه شبکه‌های اجتماعی باز میشه. شما میتوانید که به دوستان خود این عکس را یا هر عکسی را که خوش دارین ارسال بکنین یا شیر بکنین. و بعد از اون در قسمت بعدی گزینه ادیت دیده میشه. شما میتوانین همچنان این عکس رو ادیت بکنین. من یک عکس دیگر را در قسمت انتخاب بکنم دوستان. به طور مثال یک عکس رو میخوایم ادیت بکنیم دوستان. در قسمت پایین بالای دکمه ادیت کلیک میکنیم و بعد از او در اینجا سه گزینه باز شد. یکی انهانس است و دوم وارم است، سوم کول است. بالای هر کدامی از اینها اگر شما کلیک بکنید یک تاثیر در بالای عکس میاد، یک تغییرات در روی عکس میاد. شما بر قسمی که خوش دارین میتونین ادیت بکنین و در قسمت پایین اگر ایرا به این طرف حرکت بدهیم در اینجا گزینه کراپ است. بالای کراپ کلیک بکنین. شما میتونین سایز یا اندازه عکس را خرد یا بزرگ، هر سایزی که خودتون خواسته باشین انتخاب بکنین و بعد از در قسمت ادیت باز دوباره کلیک میکنم و در قسمت بالای اجاست اگر کلیک بکنین شما میتوانین که برای روشنی را کم و زیاد بکنین، حالت شب یا حالت روز یا دیگه حالت ها رو در قسمت تغییرات بیارین. بالای فیلتر اگر در این قسمت کلیک بکنیم شما میتوانین که از این فیلترها اگر بالای هر کدامی از اینا کلیک بکنیم یک تغییرات در بالای عکس میبینین که میآید. هر رنگش که خوش دارین انتخاب بکنین و بالای مارکاپ اگر شما در قسمت کلیک بکنین میتوانین که با پین را یا قلم را در قسمت انتخاب بکنین و با انگشت خود یا دست خود چیزی نوشته بکنین یا بالای هایلایتر کلیک بکنین که جایی را که میخواین این رقم خیره بکنین یا بالای تکست در قسمت کلیک بکنین کدام چیزی که میخواین نوشته بکنین و بعد از بالای دکمه دن کلیک بکنین میتوانین که بر قسمت آن را انتقال بدهین و بعد از بالای دکمه دن کلیک بکنین این سیو میشه و ذخیره میشه. بعد از اگر خواستین که در گالری موبایلتون ذخیره بکنین بالای سیو کاپی کلیک بکنین ذخیره میشه. من نمیخوام ذخیره بکنم، بالای کانسل کلیک میکنم کانسل شوه. بله اینم بود مربوط به ادیت. دوستان در این قسمت یک گزینه دیگه به نام لینس داریم. چی معنا؟ اگر بالای لینس ما کلیک بکنیم هر قسم عکسی که در گوگل مربوط به همرنگ امین عکس ما و شما باشه برای ما نشان میده گوگل. بالای از این کلیک میکنم. در قسمت پایین این عکس ها مشابه به امین عکس ماست. در این قسمت گوگل برای ما نشان میده. در اینجا و بعد از گزینه دیلیت داریم دوستان. در اینجا بالای دیلیت اگر ما کلیک بکنیم این عکس حذف میشه یا دیلیت میشه. دوستان شما میتوانید که همچنان بعضی اگر خواستین که این عکس رو دانلود بکنین در قسمت بالای سه نقطه که دیده میشه کلیک بکنین و بعد از او در اینجا چندین گزینه دیگه هم باز شد. گزینه دانلود هم در قسمت دیده میشه و بالای
دانلود اگر شما کلیک بکنین این عکس مستقیم در گالری موبایل شما دانلود میشه یا در اونجا ذخیره میشه. با این طریقه شما میتونین که هر عکسی را که خواستین از گوگل فوتو در گالری موبایلتون یا در گالری موبایلتون ذخیره بکنین یا سیو بکنین. از اینجا عقب میریم یا بک میکنیم. دوستان در قسمت پایین در اینجا گزینه دیگه است، گزینه سرچ رو بعداً برایتان میگیم. گزینه دیگه است شیرینگ. بالای شیرینگ کلیک میکنیم. در اینجا هر چیزی که شما شیر کرده باشین در این قسمت برای شما لیست آن نشان داده میشه و یک کسی به شما ارسال کرده باشه یا کسی دیگه شما به کسی ارسال کرده باشین لیست آن در این قسمت برای شما نشان داده میشه. و چون فعلا خالی ما به کسی ارسال نکردم. و در قسمت لایبرری هم اگه شما کلیک بکنین تمام عکس ها و ویدیوهای شما که در این اپلیکیشن بکاپ باشه یا ذخیره باشه در این قسمت لایبرری برای شما نشان داده میشه. و بعضی عکس ها در داخل ارکایو است. اگر بالای ارکایو کلیک بکنین در اونجا عکس هایی که در داخل ارکایو باشه برایتان در این قسمت نشان داده میشه. و بعضی عکس هایی که اگر شما حذف کرده باشین در این قسمت بالای از این کلیک بکنین در اینجا برایتان نشان داده میشه. و به همین قسم دوستان در اینجا نشان داده میشه. حال در قسمت پایین در اینجا بالای گزینه سرچ کلیک میکنیم. دوستان یک خوبی که در اینجا داره در قسمت سرچ این است که در اینجا هر اندیوالی ما یا هر رفیقی ما یا هر کسی که چندین عکس داشته باشه در موبایل ما فقط نام آن را سرچ بکنیم تمام عکس هایی که مربوط به آن هست در یک قسمت میاره. به طور مثال اینجا لیست بعضی از دوستان ما در یک قسمت نشان داده میشه و بالای هر کدام اینها که کلیک بکنیم تمام عکس هایی که مربوط به اینها هست در این قسمت به ما نشان میده. بالای هر کدامی از اینا که کلیک بکنیم تمام عکس هایی که مربوط به اون نفر هست در این قسمت میاد و برای ما نشان میده و ما میتوانیم آن را ببینیم. و در اینجا در قسمت پایین دوستان در قسمت پایینی سر ما چندین گزینه داریم. یکی در اینجا کاتگوری اسکرین شات داریم. بعضی عکس هایی که ما اسکرین شات داشته باشیم در قسمت اپلود شده باشه آنها رو بالای اسکرین شات کلیک بکنیم در اینجا باز میشه میتوانیم ببینیم. و بعضی عکس هایی را که ما سلفی گرفته باشیم بالای از کلیک بکنیم و عکس هایی که مربوط به سلفی است در این قسمت باز میشه میتوانیم ببینیم. ویدیوها را اگر خواستیم ببینیم بالای ویدیو کلیک بکنیم در این قسمت تمام ویدیوهایی که در موبایل ما هست یا در این گوگل فوتو است باز میشه میتوانیم ببینیم. یا دوستان به این قسم شما میتوانید که ببینید این تمام جزئیات این را. دوستان این بود ویدیوی امروزی ما. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشه لطفا کانال ما را سابسکرایب نمایید تا ویدیوهای بعدی. الله حافظتان.